این اولین ویدیو از مجموعه ویدیوهای کانالمونه که میخوایم مسیر درست تبدیل شدن به یک تریدر موفق یا رسیدن به سود مستمر رو توضیح بدیم. اولین موضوع که پیش میاد، خیلی اصلا تردید دارن تو ذهنشون که بازار کلاهبرداریه و اینا. بهتره داخل اولین ویدیو در مورد اینا صحبت بشه، واقعیت بازار اول درک بشه، چون اصلی ترین موضوعه که تقریبا تو 90% آموزش اصلا گفته نمیشه و بهتره اینو یا شخص خودش درک کنه یا خب یه اینترو داشته باشه ازش. اولین موضوع اثر 50-50 یا رندوم مارکت. رندوم نه از لحاظ سبک و غیره، رندوم از لحاظ اصلا شانسی ورود کردن، با سکه انداختن ورود کردن. بهتر برم توی پینت توضیحش بدم. اگه پایین زمان رو داشته باشیم و در سمت راست قیمت باشه، و قیمت همینجوری در حال نوسانه و ما اصلا بگیریم هر جایی ورود کنیم، همینجا تو هر جای مارکت به صورت شانسی اسپرد رو لحاظ نکنیم، کمیسیون رو لحاظ نکنیم، هر جایی به صورت شانسی ورود کنیم و استاپ و تیپیمون رو 1 قرار بدیم، خب احتمال رسیدن به این بالا نسبت به این پایین شانسی معامله کردن چند درصده؟ خب غیر از 50-50 کسی که غیر از 50-50 بگه اصلا واقعا درکش نمی‌کنم. 50-50 شما برو 200 معامله انجام بده و آربار معامله رو 1 لحاظ کن، غیر ممکنه ضرر کنی به جز کمیسیونی که به خود بروکر میدی. پس آربار 1 لحاظ بشه، غیر ممکنه ضرر بشه. اصلا آربار 1 رو هم بریزیم دور، شما آربار 2 برو بگیر، شما برو آربار 2 بگیر. خب همونقدر که رسیدن به آربار کم میشه، آربار 2 کم میشه و استاپ بیشتر میشه، سودتون هم بیشتره. برو 200 تا معامله این شکلی بگیر، 200 تا معامله اصلا برو آربار 3 بگیر، بازم من مطمئنم سر به سر میشید و فقط پول کمیسیون رو به بروکر پرداخت میکنید. پس این اصل رندوم مارکت و اصلا در بدترین حالت ما باید سر به سر باشیم. کسی که ضرر میکنه، حالا با مدیریت سرمایه ضرر کنه، واقعا اسطوره است، واقعا یه تریدر حرفه‌ایه، فقط برعکس داره معامله میکنه. وقتی بازار دو طرفه است، برعکس معامله کردن یعنی سود دیگه. یه تریدر ضررده پیدا کنیم، حالا حساب کپی ترید برعکس روش انجام بدیم، خب سود میشه دیگه، اصلا غیر از این بازار نیست. پس در کل اثر رندوم مارکت رو در نظر بگیریم. فارکس کلاهبرداری نیست، کسی اصلا نمیخواد جیب ما رو بزنه. شما تصمیمات درست بگیر، سودتو بگیر و از بازار اصلا خارج شو، کسی اصلا بهت کاری نداره. حالا غیر از کمیسیون و اسپرد که تو تایمای بالا اصلا خیلی کوچیکه و شاید تو 200 تا معامله اصلا لحاظ نشه. از این بحث که بگذریم، اصلا اثر رندوم مارکت رو بگذریم که اصلا توی چارت هم همینه، هر جا شما ورود کنید و استاپ رو یک عدد منطقی قرار، اصلا منطقی نه، شانسی 10 پوینت ثابت قرار بدید، 10 پوینت هم عدد سودتون رو قرار بدید. تو اثر رندوم مارکت 100 معامله یا 200 معامله یا اصلا 50 معامله ضرر کردن نداریم، سر به سر و فقط کمیسیون پرداخت میشه، اصلا غیر از این اصلا عقل سلیم اینو میگه. دومین موضوع که باید بهش پرداخته بشه سبک های معاملاتی هن. خیلی ها میگن ایچیموکو قدیمی شده، نمیدونم خط روند همش ضرره. این کلمه رو شنیدید، همش ضرره. اون طرف از ماهیت اصلی مارکت واقعا چیزی نمیدونه بازار دو طرف از چیزی که همش ضرره. خب برعکس اجرا کن. تو که مگه نمیگی همش ضرره، خب چرا برعکس اجرا نمیکنی همش سود بشه؟ پس اینا رو بریزید دور. نمیدونم یه چیزی منسوخ شده، اینا اگه منسوخ شده باشه اون باید 50-50 باشه، یعنی در کل تو 200 تا معامله روی حساب معاملاتی بی تأثیر میشه، نه اینکه بیاد ضرر بزنه به معامله گر. چیزی منسوخ نمیشه تو این بازار. حالا من سبکم پرایس اکشن آقای بروکس میگه نسبت به 100 سال پیش چیزی تغییر نکرد. هر سبک معاملاتی خوبه، اگه یک سبکی ضرر ده خب برعکس اجرا کن دیگه. تو هنوز اثر اصلی مارکت رو حساب معاملاتی رو نمیدونی، مثلا ماهیت اصلی مارکت رو واقعا درک نکرده اون طرف که میگه یک سبک به درد نمیخوره. یعنی چی؟ اگه هم یک سبکی شروع میشه خب باید ریاضیاتش به هم نخوره. اینو هم بگم، حالا تو موضوعات نیست.
مثلا من بیام آقای بروکس آموزش ببینم، حالا من که این شکلی بودم البته، حالا بعضی از دوستان هستن که آل بروکس کار میکنن یا پرایس اکشن های دیگه و اوردر بلاک مثلا میان باش ترکیب میکنن و نتیجه هم گرفتن. من خودم این کارو نمیکنم چون بقیه خودم دست بردن تو ریاضیات یک سبک اشتباهه. سبک بروکس من مثال میزنم، هانت نداریم. اگه من بیام یه چیزی رو هانت حساب کنم میگم اینجا هانت شده، هم دارم به ذهن خودم فشار میارم و شکاک به بازار میشم. همین که اصلا دست بردم تو یک سبکی که 30 سال داره بک تست گرفته میشه طرف یک شخص و آموزش داده شده به من. اگه میخوام دست ببرم تو اون سبک باید به اون حد کمال از مارکت برسم که بتونم چیزی اضافه کنم یا ازش کم کنم. حالا من بعضی از اساتید اینستاگرام، اساتید نما بهتره بگیم، داره طرف میگه من آل بروکس دارم تدریس میکنم، بعد تو لایف تریداش استاپ میخوره میگه هانت شدم اینجا. تو مگه آل بروکس تدریس نمیکنی؟ چجوری به خودت اجازه میدی بگی هانت شدم؟ میگی من کپی آل بروکس رو دارم به صورت فارسی میفروشم. خب وقتی هانت نداریم چجوری میگی هانت شدیم؟ حالا جدا از بحث اینا سر موضوع بعدی بریم بهتره. یکی از موضوعات مهم که از من مثلا پرسیده میشه یا تو روم‌های تلگرامی مطرح میشه اینه که استراتژی مکتوب خوبه یا استراتژی مکانیکی شده. مثلا اینجور چیزی وجود نداره، هر استراتژی باید بک تست بشه. چرا مثلا بروکس میاد از ستاپای خودش میگه ما اجرا کنیم، شاید سودده باشیم، ولی من خودم شخصا پولم رو دوست ندارم چیزی ریسک کنم که نمیدونم چقدر دراو داون داره، چقدر درصد موفقیت معاملات داره و میانگین چقدر در ماه سود میده. هر ستاپو میرم جداگانه بک تست میگیرم. حالا هر چقدر زمان بیشتر باشه اون بک تست مورد اعتماد تر میشه و بیشتر میشه بهش اعتماد کرد. وقتی میایید بک تست میگیرید و بر هر لحظه مارکت، مثلا من دوباره میگم سبک بروکس رو من مثال میزنم، برای نوای رنج، کانال و اسپایک دارید استراتژی های مختلفی رو استفاده میکنید و به جایی میرسید که اونقدری استراتژی دارید که با اون میتونید تحلیل کنید مارکت رو، میتونید شهودی معامله کنید. اول راه طرف میاد هر ستاپی که میبینه رو ورود میکنه. خب من اینجا استاپ میزنم، خب سود است وقتی تو نمیدونی چقدر ریسک کنی، چقدر دراو داون داره تو چند سال. رو این جفت ارز اشتباهه، اصلا کاملا به نظر من اشتباهه. پس هر ستاپی رو باید بک تست بگیریم و اصلا اسم شهودی معامله کردن فعلا تا چندین سال اول معامله گری اصلا باید اسمش رو نبریم. و کسایی رو مثال میزنن که مثلا طرف تا دیروز داشته پرایس اکشن تدریس میکرده، آل بروکس رو تدریس میکرده، امروز اومده دوره ساخت آی سی تی. مگه پرایس اکشنت سودده نیست؟ مگه سود نمیده؟ مگه دانشجوهاتو داری استوری نمیکنی بذاری؟ اگه سودده است چجوری رفتی یه سبک دیگه؟ اصلا چجوری تونستی اون سبک رو تو این مدت زمان کم، تو 1 سال یا 1 سال و نیم انقدر حرفه‌ای بشی که به خودت بگی استاد اون سبک و بیای یه دوره بدی؟ از دم اشتباه اصلا تو بحثش بهتره که ورود نکنیم. فردا عاقل باید خودش تصمیم بگیره که یک سبکی رو طرف اومده بعد 6 ماه که تدریس انجام داده میپره تو مثلا آی سی تی که یک مبحث خیلی بزرگیه. اگه سودده بوده چرا میای یه دوره جدید میدی؟ اگه سودده نبوده چرا انقدر تبلیغش میکردی، انقدر نتایج دوره میذاشتی؟ جدا اصلا این بحث رو جدا حساب کنیم. من خودم، حالا خیلی ها نمیگن چی آموزش دیدم، من خودم دورهای مختلفی رو دیدم تو این چند سال. تا زمانی که آل بروکس رو دیدم خیلی از اساتید خوبن که میان از بک تستای خودشون آموزش میدن. من نمیخوام حالا مثال بزنم، خیلی ها میگن کپی ناقصه، دوره اصلیه. و خب اگه اون شخص میاد از تجربیات خودش مثال میزنه، کپی کردن آسونه، میتونست هر مبحثی رو از همون دوره کپی کنه و بیاره، خیلی هم آسون تر بود، فروشش هم بیشتر بود مطمئنا. ولی طرف میاد از بک تستای خودش حرف میزنه، واقعا قابل ستایشه. خوشحال میشم کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو هم لایک کنید تا افراد بیشتری بتونن ببینن. و خب این اولین ویدیو بود و لازم بود واقعا این چیزها رو بگم به نظر خودم تا بحث پلن نویسی و استراتژی نویسی اینها در ویدیوهای بعدی بهتر بازخورد داشته باشه، تا اینکه مثلا طرف میاد میگه خب بک تست به چه نیازه و اینا رو بریزه دور. اول این ویدیو رو بهتره که ببینه و بعد ویدیوهای بعدی رو ببینه. امیدوارم موفق و پرسود باشید.